سلام، من حامد ایزدی هستم از کانال ایران دور دور. امروز قصد داریم نماد شکوه و تمدن ایران تخت جمشید رو به تصویر بکشیم. قسمت که مشاهده میکنین قسمت نمایشگاهش هست، قسمت بوفه برای استراحت و خرید مجسمه های تخت جمشیده. بریم جلوتر. خب بریم بلیط رو بگیریم تا وارد تخت جمشید بشیم. در خدمت آقای زاره هستیم، یک راهنمای مجرب و حرفه‌ای که قرار کل تخت جمشید امروز برای ما توضیح بده. حالا اینجا قرار داریم، پلکانی که الان ما می‌خوایم وارد شیم. اولین کاخی که زمان دارش بزرگ ساخته میشه این کاخ شماره 9، کاخ تچره، کاخ اختصاصی دارش بزرگ. پلکان ورودی تخت جمشید زمان دارش بزرگ از جنوب تختگاه بوده، یعنی این قسمت وارد مجموعه میشدن. زمانی که خشایارشا به پادشاهی میرسه، چون تصمیم داشتن کاخ هدیش بنا بگذارن، مجبور میشن پلکان رو بردارن، کاخ هدیش بنا بگذارن، پلکان رو منتقل کنن سمت که الان میخوایم وارد شیم و دروازه همین ملت ها رو بسازن. قسمتی که الان میخوایم وارد شیم پلکان مجموعه است. 110 تا پله رو بالا میریم، 10 سانتی ارتفاع، 38 سانتی عرض، 6.90 طولشه. خیلی اومدن گفتن کوتاه بودن این پلکان ها به خاطر اینه که با اسب و 4 پا وارد مجموعه بشن، در صورتی که نه. نگاه کنید لباس های اقوام مختلف ایران رو نگاه که میکنید، کردها، شمالیا، در واقع جنوبیا، لباس ها ببینید لباس های بلند چیندار فاخره و 23 ملل نماینده‌هاشون وارد ارگ شاهی می‌شدن که آدم‌های کهنسال با لباس‌های خیلی فاخر بودن. شما در زمان بالا رفتن از پلکان‌ها یا پایین از اومدن از پلکان‌ها هیچ زمان نمی‌بینید که شخصی کمرش خم باشه. در واقع کوتاه بودن پلکان‌ها به خاطر حفظ وقار و صلابت اشخاصی بودن که وارد مجموعه می‌شدن. پس هیچ حیوان وارد مجموعه نمی‌شد. روز که ایستادیم از پلکانه که ورودی که وارد شدیم تا دامنه کوه دره بوده. دره رو میان با سنگ‌های خیلی عظیمی که مشاهده میکنید پر میکنن. بین سنگ‌ها هیچ گونه ملاتی وجود نداره، نه ملات، نه فلز، نه نرمادگی که داخل هم دیگه چفت شده باشن. فقط برش کاری و وزن سنگین خود سنگ‌هاست که اینا رو هم در واقع نگه داشتن. فقط جاهایی که احساس میکردن احتمال داره سنگ‌ها از هم در واقع حرکت کنن، میمدن سنگ‌ها رو دو به دو به هم منگنه میکردن. بحث‌های آهنی دمچلچله‌ای دقیقاً دور تا دور مجموعه سنگ‌ها دو به دو به هم منگنه شدن. بعد صبح در واقع روی بحث‌های آهنی دمچلچله‌ای میکشیدن، خاطر که در واقع جلوگیری کردن از اکسید شدن اون بحث‌های دمچلچله‌ای که خورده نشه سنگ‌ها از جای خودشون بیرون بیان و حرکت کنن. موضوعی که می‌خوایم در مورد دروازه غربی کاخ ملل صحبت کنیم، گاوهای آشوری هستن که گفتم دستا در حالت ایستاده، پا در حالت حرکت. توی تخت جمشید قرینه سازیه. اگر یک درگاه شکلی حیوانه حتما قرینش روبروش ساخته می‌شده. ما توی تخت جمشید 12 توی درگاه‌های دروازه ملل ما 12 کتیبه رو داریم رو دروازه‌ها، 3 تا روی این درگاه، 3 تا روبروش و در واقع 6 تا در دروازه مقابل. به 3 زبان: ایلامی، بابلی و پارسی باستان. متن کتیبه‌های هخامنشی تو چند تا پایتخت، بابل، شوش، تخت جمشید و حکمتانه، همیشه به نام اهورامزدا شروع میشه. هیچ زمان بعد از نام اهورامزدا نام شاه نمیاد. اول نام مردم میاد، بعد نام شاه میاد. متن ساده این کتیبه اینه: به نام اهورامزدا که زمین را آفرید، آسمان را آفرید، مردم را آفرید و شادی را از برای مردم، یکی را شاه کرد از بسیاری. تو این کتیبه خشایارشا اعلام میکنه به خواست اهورامزدا من ساختم دروازه ملل را در شهر پارسه. یعنی من علنا گفته میشه که این ارگ اسم شهر پارسه است. ما به اشتباه میگیم تخت جمشید. همیشه آخر کتیبه‌های هخامنشی گفته میشه باشد آنچه را که من و نیاکانم به پا میکنیم اهورامزدا بپاید. امیدوارم که تا اینجای ویدیو لذت برده باشید. به جذاب‌ترین نقطه ویدیو رسیدیم. تا آخر ویدیو ما رو همراهی کنید. لایک و سابسکرایب رو بزنید. بریم که با هم دیگه خوش بگذرونیم.
تا اینجا خیلی استفاده کردیم از صحبت‌های آقای زاره و جا داره که یه چیز خیلی جالب بهتون بگم اینجا که عینکایی که دست من می‌بینید عینکای سه بعدی است که زمانی که میاد اینجا میتونه اینا رو بگیرید و کل نمای تخت جمشید رو به صورت بازسازی شده که از قبل روز اول بوده رو نمایش بده. این عینک‌ها رو به شما تحویل میدن ساعتی 40,000 تومان. واقعا ارزششو داره. زمانی که اومده اینجا حتما عینک رو بگیرید و استفاده بکنید که کل تخت جمشید رو با اون نمایی که از روز اول بوده ببینید که الان مشاهده میکنید روز به روز داره فرسوده تر میشه، داره تخریب میشه. خب ولی با استفاده از عینک ها میتونید خیلی زیبا نمای تخت جمشید رو مشاهده بکنید. بریم که با آقای زاره همراه باشیم. که میخوایم الان در موردش صحبت کنیم یادگاری رو که بدنه گاو در واقع گاو آشوری حکاکی شده. کار زیبایی نیست ولی همونطور که گفتیم ما از سال 1310 تازه شروع کردیم مجموعه رو حفاظت کردن و مرمت کردن. قبل از اون متروکه بوده. کسی هم که یادگاری نوشتن تو زمان خودشون آدم کوچیکی نبودن. مثلا 1800 کاپیتان سر جان مالکوم سفیر کبیر انگلستان زمان فتح علی شاه قاجار که اطلاع داشتم سایت همچی بنایی هست اومده بازدید کرده در واقع یادگاری از خودش به جا گذاشته. به دو تا شخص معروف دیگه پشت سرمون یکی از سرمایه‌گذاره کشتی تایتانیک به کنارش استندی 1870 بنیانگذار روزنامه نیویورک تایمز اطلاع داشتم سایت همچی بنایی هست در واقع اومده بازدید کرده یادگاری نوشته. و یه شخص خیلی معروف نظام دیگر وزیر جنگ آلمان که تو 2 مرحله وارد ایران میشه از تخت جمشید بازدید میکنه در واقع یه حکاکی به یادگاری خیلی زیبا میشه بگید از خودش به جا گذاشته. الان اگه نگاه کنید از زمان خشایارشا هر کسی وارد مجموعه میشده حتما باید از این دروازه عبور میکرده. دور تا دور که میبینید سکوهایی که مشاهده میکنید در واقع یه لابی بوده این سالن. مبلمانی هستن که میهمانان وارد میشدن این قسمت مینشستن تا بهشون اجازه ورود به قسمت دیگه ارگ شاهی رو بدن. ارتفاع کاخ 16.5 متر. حریم کاخ و این دیوارهای خشتی تشکیل میدادن. 16.5 متر این دیوارهای خشتی ارتفاع میگرفتن تا بتونن کمک جرزا و ستونا در واقع سقف رو نگه دارن. کامل ترین ستونا ما از نظر اجزا نه نظر شکل ظاهری. ستونی که آقا و خانم تیلیا در واقع بازسازی و مرمتش کردن. در مورد اجزای ستون بخوام صحبت کنم نگاه کنید هر ستون تشکیل شده از پای ستون، شال ستون، ساق ستون، گل ستون و سرستون گاوهای پشت کرده به هم. این دیوارهای خشتی ارتفاع می گرفتن با ماست کمر گاو، شاتیرا رو کمر گاو می افتاده و دیوارهای خشتی سقف زده می شده. در واقع نمایی که بوده در واقع میشه بگیم این شکله. سرستونی که قرار گرفته میشه به شاتیرا روشون می افتادن. این نوع مرمت بهش میگن آنستولیز یعنی قطعه یابی. من مرمتکار توی آنستولیز حداقل باید 70% قطعه‌های قدیمی رو داشته باشم. حق دارم فقط 30% سنگ جدید استفاده کنم، اونم سنگ ساده هاشوردار که آدم آبی هم وقتی نگاه میکنه تشخیص بده کدوم سنگ در واقع قدیمیه و کدوم سنگ جدیده. اگر شکل یعنی در واقع مجسمه نصف صورت تخریب شده باشه من مرمتکار حق ندارم نصف دیگه چهره رو در واقع حجاری کنم کنار اون قرار بدم. فقط میتونم یک سنگ ساده هاشوردار کنار اون قرار بدم که قسمت سالم بیشتر از اون تخریب نشه. به پایان این ویدیو رسیدیم. خیلی چیزهای جالب رو دیدیم و شنیدیم. امیدوارم که شما هم لذت برده باشید. سابسکرایب و اون زنگوله رو فعال کن که از ویدیوهای بعدی ما جا نمونی که قرار بتره کنیم.